وقت بخیر بینندگان عزیز تلویزیون حزب کمونیست ایران. خوشحالم که یک بار دیگه با برنامه زنده ویژه خیزش سراسری و انقلاب مردمی در ایران همراه شما هستم. نزدیک به 3 ماه از خیزش انقلابی زن، زندگی، آزادی میگذره. در این 3 ماه نزدیک به 500 نفر از معترضین کشته شدن و با شلیک مستقیم مزدوران رژیم جونشون را از دست دادن. بیش از 18,000 نفر از این معترضان در زندانها و در سیاهچاله‌های رژیم دیکتاتور جمهوری اسلامی اسیر هستند و روزانه با انواع و اقسام شکنجه‌های روحی و جسمی درگیر هستند و این شکنجه ها رو متحمل میشن و خیلی از این عزیزان معترض زخمی هستند. آمار دقیقی در دست نیست، اما اونچه که نشون میده اینه که رژیم تاب و تحمل هیچ صدای مخالفی رو نداره، هرچند که مردم معترض از همان روزهای اول این خیزش انقلابی خواهان سرنگونی کامل رژیم جمهوری اسلامی ایران با همه ارکانهای نگهدارندش بودند. و این رژیم دیکتاتور با ابزارهای قهری معترضین رو سرکوب میکنه، اما انقلاب ایران با همبستگی و اتحاد مردم ایران تا به امروز دوام آورده و اونچه که پیداست سر باز ایستادن نداره تا سرنگونی کامل این دیکتاتوری. این انقلاب حمایت‌های بسیار شگفت‌انگیزی رو به دنبال داشته در سطح جهان و تا همین امروز هم مردم آزادیخواه و برابری طلب از انقلاب ایران و مردم ایران در کشورهای مختلف جهان حمایت کردند. روز 17 آذر ما شاهد بودیم که این رژیم جنایتکار اولین معترض این انقلاب رو به دار آویخت، محسن شکاری، و امروز هم مجید رضا رهنورد معترضی از مشهد رو به دار آویخت. به قول شاعر خبر کوتاه بود اما دردناک، اعدامش کردند و این نشانه اوج استیصال رژیم هستش. بله عزیزان، برای ارزیابی از این انقلاب با شکوه همراه هستیم با رفیق گرانقدر و جوان برای اولین بار در تلویزیون حزب کمونیست ایران، رفیق آروین سعیدپور، فعال سیاسی از کلن آلمان. آروین عزیز سلام و درود، خیلی خوش اومدید. خیلی خوشحالم که در برنامه ما شرکت کردیم و وقتتون رو برای تلویزیون ما گذاشتیم. منم سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان محترمتون و تسلیت میگم به خانواده جانباختگان خیزش انقلابی اخیر. سپاسگزارم، خیلی خوش اومدید. خب همونطور که مطلع هستین، عزیزانی که در خیابان ها هستن و صدای اعتراضشون رو بلند میکنن و خواهان سرنگونی دیکتاتوری هستن، اکثرا جوان هستن. شما به عنوان یک جوان، یک فعال سیاسی، این انقلاب رو چطور ارزیابی میکنید؟ ببینید، این انقلاب آغازگرش درست یک نقطه بود، اما تداوم یک خیزشی بود که میتونم بگم از سال 57 در کردستان آغاز شد و تا به امروز به تهران و دیگر نقاط ایران هم رسید. این انقلاب که در حال حاضر در جریانه نتیجه سازماندهی و آگاهی سازی فعالین و مبارزینی بود که طی این سالها جون خودشون رو در این راه فدا کردن و الان که در حال حاضر ما در سال 1402 دوباره به این خیزش انقلابی برمیخوریم، نتیجه خیزش های مثل 96 و 97 بود و همچنین باز زبانی کوتاهترش را مثلا در انقلاب اخیر مشاهده میکنیم. در کل انقلابی که الان در حال جریانه، علیرغم برخی از رسانه ها که بسیار علاقه‌مندن اون رو صرفاً انقلاب نسل جدید بدونن، کاملا انقلاب طبقاتیه، کاملا انقلابی علیه سیستم سرمایه‌داری و کاملا انقلابیه که
علیه سیستم مرد سالاری در حال حاضر میتونه در خاورمیانه نمایندگی کنه. و علیرغم تمام بدیهاش، علیرغم تمام ضعف‌هایی که داره، این جنبشیه که مثل یک ایست قلبی در میانه جنبش‌های دیگر ایستاده، به این معنا که فاصله‌ای گرفته از جنبش آوانگاردی که ما در تاریخ جنبش‌های خاورمیانه دیدیم. آوانگارد به این معنا که این جنبشی نیست که یک سر داشته باشه، یک کاریزما داشته باشه و تمام این مردم دنبال این کاریزما را بیفتن. نه، این جنبشیه که خودشو حول محور یک سری مطالبات کلی اما درست، مثل زن، زندگی، آزادی، یا بعضی جاها، خیلی از جاهای دیگه ما شعارهای نان، کار، آزادی رو شنیدیم، حول محور این شعارها خودشو منسجم کرده و همزمان با مبارزه علیه یکی از دیکتاتورترین رژیم‌های تاریخ خاورمیانه در حال درست کردن آلترناتیو خودش هم هست برای عبور از رژیم جمهوری اسلامی. در نتیجه به نظر من این جنبشیه که دید متفاوتی میخواد و همچنین تحلیل متفاوتی هم میخواد و همچنین شناخت متفاوتی هم میخواد از جمهوری اسلامی. و اگه شما سالا بدونیم، الان وارد بخشی میشم که در مورد ساختار جمهوری اسلامی یک سری نکات رو اشاره بکنم که این جنبش واقعا یکی از ملزومات این جنبش شناخت این ساختاره و همچنین بفرمایید. ببینید، ما در حال حاضر با یک ساختار شیعی توتالیتر روبرو هستیم که در این ساختار بر اساس 3 یا 4 رکن استواره. رکن اصلی این ساختار همین ایدئولوژیشه که خواستگاهش صادر کردن انقلاب مهدیه و عبور از مرزهای ایران و شیعی سازی کل خاورمیانه است. اما در حال حاضر این حرکت رژیم، این سیاست و ایدئولوژی رژیم کاملا با شکست مواجه شد. مسئله شکستش هم در چند مسئله میتوان خلاصه کرد. یکی که تقریبا 3 ماه این رژیم ناتوان از کمک به تمام گروه‌های میلیشیا و شبه نظامی که در تمام خاورمیانه داشته. مسئله دوم اینه که حتی در داخل رژیم هم شما تناقضاتی مشاهده می‌کنید که قبلا این تناقضات وجود نداشت و وجود این تناقضات خودش دلیلیه بر متفاوت بودن این جنبشی که در حال حاضر ما به اون تناقضات شاهد هستیم. این تناقضات مثلا خود سایت آفتاب نیوز که سایت رسمی جمهوری اسلامی اعلام کرده که تقریبا در امسال 400% طلاب کاهش پیدا کردن، یا مثلا نگرانی آیت الله سیستانی از اوضاع ایران و آینده مذهب تشیع در خاورمیانه، یا مثلا در حوزه همین اعدام‌های اخیری که اتفاق افتاد، عضو ارشد مجمع محققین حوزه علمی خودش شخصا ابراز عقیده کرده و دفاع از خود رو محاربه ندونسته و این حکمی که از دادگاه انقلاب جمهوری اسلامی بیرون اومده به زیر سوال کشیده. و همچنین ما می‌دونیم خود امروز تو روزنامه اعتماد هم این حکم‌های اعدام دوباره به چالش کشیده شدن و در کل این عظمت این جنبش تونست در حال حاضر تناقضاتی رو در رژیم ایجاد کنه، یا حتی تناقضایی که بوده ولی همیشه رژیم با استفاده از شرایط پروپاگاندایی که تو خودش انجام داده توانسته اون رو بپوشونه، دیگه توانایی پوشوندنش رو نداره. این جنبش راه خودش رو به جلو پیش کرد. بله، سپاسگزارم. خب درسته این جنبش جوونا هستن، اما خب یه جنبش شاید به این معنی باشه که میگن یه جنبش جوان هستش برای اینکه میخوان یه انقلاب نو، یه چیزهایی نو به جای این قوانین کهنه، این دیکتاتوری کهنه و ارتجاعی رو بنیان اونو بکنن و یه انقلاب نوین
به جای اون انجام بدن. اینطور نیست؟ دقیقاً. ببینید ما در حال حاضر در عرصه مبارزه ایران در حال بازی کردن شطرنج با گوریلی هستیم که این گوریل نمیزنه زیر میز و بازی رو خراب کنه. در نتیجه این گوریل میاد با ما بازی میکنه و هدف ماش در نهایت شکست دادن این موجودی واقعا آدم با توجه به ادامه‌های اخیر نمیدونه چه صفتی رو برای این جنایتکاران استفاده کنه. ولی حقیقتا در این بخش ما باید با این نظام علیرغمی که همونطور که گفتم مبارزه میکنیم بتونیم آلترناتیو دیگری هم برای خودمون بسازیم. این آلترناتیو طبیعتا تفاوت اساسی داره با نظامی که الان در حال حاضر در سر کار در ایران. تفاوت اساسیش هم اینه که ما تقریبا در این جنبش آینده ایران، یعنی در حکومت آینده ایران، ما جایی برای هیچ گونه دیکتاتوری نمیبینیم. یعنی وقتی مردم در جای ایران شعار میدن نه شاه میخوایم نه رهبر، مرگ بر ستمگر، نشانه ای از این دیدگاه سیاسیه که ساختار اجتماعی ایران طوری تغییر کرده که هیچ گونه دیکتاتوری توان حکم فرمانی بر اون رو نداره. مسئله دیگه‌ای که در این چندین سال با اون روبرو بودیم مسئله فقر و بیکاری بوده و با توجه به آگاهی سیاسی که الان در ایران وجود داره، این مسئله به یکی از رکن‌های اساسی این جنبش تبدیل شده. و مسئله دیگر مسئله زنانه و نباید اینو فراموش کنیم که دشمن اصلی جمهوری اسلامی زنه. یعنی تعریف زن برای جمهوری اسلامی تعریف همون دشمنه و قدرتگیری جنبش زنان مساوی با ایجاد نیازی بلا منازع برای عبور از این رژیم. در نتیجه در پیوستن همه این نیازها ما میتونیم آلترناتیوی برای خود درست کنیم که در جامعه‌ای به دور از هر گونه خشونت، به دور از هر گونه نابرابری و به دور از هر گونه فقر و بیکاری جامعه‌ای رو بنیاد نهیم که در آن همه به صورت برابر و آزاد در کنار هم بتونن زندگی کنن. سپاسگزارم. خب آروین، همونطور که خودت هم مطلع هستی، از همون روزهای اول این خیزش انقلابی ما شاهد بودیم که چطور دانشجوها به این انقلاب پیوستن و روزانه در سراسر ایران در دانشگاه‌های مختلف شاهد تحصن، اعتصاب و تجمع دانشجویان بودیم. به عنوان یه جوان که الان در برنامه ما حضور داری و اینکه می‌بینی که جوانای همسن و سالت که دانشجو هستن در ایران و اینطور انقلابی با مردم انقلابی ایران دارن همراه میشن، همگام میشن و یکی از ارکان‌های اصلی این انقلاب هستن، ارزیابی از جنبش دانشجویی چیه؟ از این جوانایی که هر روز ما شاهد هستیم که چطور اونا هم تاوان پس میدن دانشجویان، چطور سرکوب میشن، چطور ممنوع خروج میشن، چطور اخراج میشن. و همینطور دیدیم که فکر کنم دیروز بود که یکی از این دانشجوها که ممنوع ورود شده بود به خوابگاه و میگن که در نمازخانه خوابیده اما خودشو در کلاس دار این سناریو رو براش ساختن که خودشو در کلاس درسش به دار آویخته. منظورم اینه که اونا هم بسیار تاوانهای سنگینی رو دادن جنبش دانشجویی. اما ارزیابی از جنبش دانشجویی چیه در این انقلاب؟ ببینید، بعد از کشتن ژینا، اولین حرکتی که بعد از سقز اتفاق افتاد در دانشگاه‌های ایران، یعنی دانشگاهی که از سنگرهایی بود که جمهوری اسلامی تا حالا هیچ وقت نتونست در آن به صورت تمام و کمال قدرت نمایی کنه. ما در طول تاریخ از جنبش 77 بگیر و 78 و اتفاق کوی دانشگاه که اتفاقاً دوران اصلاحات جمهوری اسلامی بود که اتفاق افتاد، تا 88 و دیگر جنبش‌های دیگر ایران، جنبش دانشجویی همیشه مثل یک جنبشی خودش رو بروز داده که توانایی رهبری جنبش ایران رو داره. از این بابت
میشه به چند مورد اشاره کرد. مثلا عبور دانشگاه از سیستم اصلاحات. ما میدونیم که یکی از مراحل رژیم، یکی از مراحلی که رژیم، یکی از پایه‌های اساسی رژیم جنگ روانیه که علیه مردم ایجاد میکنه. از این جنگ روانی اتفاقا دانشجویان یکی از واقعا جنبش‌های تاثیرگذاری بودن برای عبور از جنگ روانی، از این جنگ روانی رژیم و آگاه سازی به نسبت این جنگ روانی. از جنبش اصلاحات گرفته تا در ادامه سال تقریبا 2014 تا 2015 که هر گونه جنبشی در ایران رو به کمک جبهه مقاومت در دانشگاه‌ها به معنای ترساندن مثلا ملت ایران از سوریه‌ای شدن ایران و مشارکت‌های دیگه‌ای که از حوزه دانشگاهی به بیرون از دانشگاه در حمایت اعتصابات کارگری نیشکر هفت‌تپه و فولاد و همچنین سازماندهی دانشگاهی در شرایطی که ما نباید فراموش کنیم که دانشگاه جایی که زیر نظر جمهوری اسلامیه. واقعا در اینجا شرایطی حاکم فرماست که در حال حاضر هر گونه حرکتی به شدت رصد میشه و هر گونه حرکتی به شدت سرکوب میشه و علیرغم این سرکوب، علیرغم این شدت حرکت، این شدت سرکوبی که ما در دانشگاه ها با پرونده سازی، با اخراج دانشجو، با ممنوع فرود کردن به خوابگاه میبینیم، کماکان جنبش دانشجویی توانسته جایگاه خودش رو در جنبش اجتماعی ایران حفظ کنه و با هر مرحله‌ای که از جنبش ایران، هر مرحله‌ای که در تاریخ ایران، در تاریخ جنبش ایران اتفاق افتاده یک گام به پیش ببره. این به نظر من نتیجه همون پیوند ارگانیک جامعه و دانشگاه همیشه مثل همیشه مانند کله جامعه در ابتدای صف معترضین بوده و خواهد بود. سپاسگزارم. خب این انقلاب قطعا همونطور که خودت هم میدونی جنبه های منفی هم داره. منظورم اینه که نقاط ضعفی داره. ببخشید، نقاط ضعفی داره. به نظر شما نقاط ضعف این انقلاب تا به امروز چیه؟ خیلی ها نظرات متفاوتی دارن، اما نظر شما در این مورد چیه؟ تا به امروز شما چی رو در این انقلاب کم میبینید که جاش خالیه؟ ببینید، بخش بزرگی از نقاط ضعف این انقلاب به نظر من جبهه‌گیری یا پوزیشنیه که جبهه راست در این انقلاب میگیرن که به صورت خواسته یا ناخواسته، الان من نمیخوام اینجا اتهامی به کسی بزنم، ولی به صورت خواسته یا ناخواسته در میدان بازی جمهوری اسلامی در حال بازی کردن. یعنی شما اگه در نظر بگیرین از جنبش‌هایی به نام جنبش آزادی یواشکی گرفته تا همین الان هم که به قول جنبشی در راه اندازی در بخش سوشال میدیا و اینا به عنوان تظاهرات سکوت، اینها نقاط ضعفیه که متاسفانه جبهه راست و بورژوازی یا به دلیل نبود شناخت واقعی از جنبش حال حاضر ایران یا احتمال ساخت و پاخت کردن با سران اقتصادی جمهوری اسلامی خواهان پیاده کردن این نوع از استراتژی هستند. یعنی در حال حاضر مثلا با کمپین اعدام نکنید ما دوباره شاهد این بودیم که جمهوری اسلامی خودش رو در جایگاه قدرتی خواهد دید و دوباره جمهوری اسلامی مورد خطاب قرار میگیره. جنبش اعدام نکنید در حال حاضر جنبشیه که ما فقط دوباره جمهوری اسلامی رو مورد خطاب قرار میدیم و در نهایت هم با توجه به شواهدی که در حال حاضر در جلوی دم دست ماست هیچ اتفاقی نمیفته. یعنی منظورم اینه که اعدامی متوقف نمیشه، با جنبش اعدام نکنید اعدامی متوقف نمیشه، بلکه با راهکارهای دیگه‌ایه که میتونیم ما جلوی اعدامو بگیریم. میشه این راهکارها رو بگید؟
این راهکارها مثلا از خود داخل ایران میتونه شروع شه. ما مسئله جنبش اجتماعی مسئله خیابانه. در صورت سکوت خیابان حکومت اسلامی به شدت این اعدام ها رو دنبال میکنه. ما در سال 67 هم دیدیم، در 96 و 98 هم دیدیم که سکوت خیابان و فروکش کردن جنبش به معنای پیشروی جمهوری اسلامی هست و ما نباید فراموش کنیم که نیروهای سرکوبی که در حال حاضر در جنبش اخیر در خیابانها بودن، الان در صورت خاموش موندن خیابان در همون مراکز جنایتی مثل زندانها و بازجویی‌ها و بازداشتگاه‌ها مشغول شکنجه و اعدام و کشتن از عزیزان ما هستند. در نتیجه خیابان یکی از اصول اساسی جنبش اخیره. مسئله دوم اینجاست، مسئله دومی که میخوام بهش اشاره کنم در همین راهکار مسئله کمربندهای ایمنی رژیمه. یکی از این کمربندهای ایمنی که رژیم داره که میشه اون رو یکی از پایه‌های اساسی این رژیم فرض کرد، نیروی سرکوبه. این نیروی سرکوب ما باید راهکارهایی رو برای مقابله با این نیروی سرکوب در نظر بگیریم. مثلا ما تجربه‌ای که در 80 اندی روزی که در کردستان داریم، یکی از تجارب واقعا که تا به اینجا موفق بوده، ایجاد ارعاب و رعب و وحشت در بین مزدوران نیروهای جمهوری اسلامیه. ما باید این تمرین رو، این سیاست رو در حوزه ایران هم بتونیم سراسری کنیم. یعنی در حال حاضر در کردستان مزدوران جمهوری اسلامی که در کردستان به عنوان جاش شناخته میشن، واقعا به اون مرحله از ترس رسیدن که جرأت بیرون اومدن از خونهشون ندارن. به اون مرحله از ترس رسیدن که خانواده هاشون رو حتی در خانه هاشون رها کردن و گذاشتن و رفتن. یعنی بعضیا به این امکان رسیدن که ما بتونیم نه به صورت کاملا مستقیم، چون در حال حاضر جنبش توانایی روبرو شدن مستقیم با نیروهای سرکوب نداره، بلکه به صورت غیر مستقیم ما میتونیم در مقابل این نیروی سرکوب وایسیم. مرحله دیگری که ما میتونیم علیه کمربند ایمنی رژیم که همون نیروهای سرکوب اقدام کنیم، مسئله اعتصابات کارگریه. یعنی ما باید منابع مالی این نیروهای سرکوب رو قطع کنیم. یکی از اونها میشه به اعتصابهای کارگری اشاره کرد. یعنی مثلا در حال حاضر اعتصابات کارگری مثلا دیروز و پریروز که مثلا در اعتصاب کارگری پتروشیمی سنندج شروع شد، قبلا در ذوباهن اصفهان و قبلترها ما در فولاد خوزستان و نیشکر هفت‌تپه دیدیم و در آینده هم 100% مشاهده خواهیم کرد این نوع اعتصاب‌ها. اعتصاب بخشی از کامیونداران و اعتصاب‌های دیگه‌ای که در ایران دیدیم و یکی از مهمترین اونها اعتصاب 3 روزه بازاریان بود که علاوه بر وجهه سمبولیک و اتحاد سراسری که در ایران شکل گرفت، یک امر خاموش هم داشت که توانست ضربه کاری به بازوی مالی نظام بزنه و اونم 3 روز نبود تراکنش بانکیه و این امر توانست واقعا ضربه سنگینی رو به نظام مالی جمهوری اسلامی که خودش در حال حاضر کاملا شکننده است و در زیر تحریم ها و همچنین نفت ارزان فروختن راه به جایی نمیبره و تورم در حال افزایشه، تونست ضربات کاری رو ایجاد کنه در جنبش اخیر علیه جمهوری اسلامی ایران. بله آروین، بینندگان عزیز ما میتونن از طریق شماره تلفنی که در پایین صفحه تلویزیونشون هست در طول شبانه روز با ما ارتباط برقرار کنن. میتونن تصاویر، ویدیوها و عکساشون از اعتراضات برای ما بفرستن، همچنین پیشنهادات و انتقاداتشون رو. همچنین اگر سوالی از مهمانان گرانقدر برنامه ما داشتن در زمان پخش زنده میتونن از طریق این شماره تلفن، از طریق پلتفرم تلگرام برای ما سوالشون رو بفرستن. در طول چند روز گذشته این عزیزان تصاویری رو برای ما فرستادن از اعتراضات خودشون در خیابون. اگر اجازه بدین
از این تصاویری رو میبینیم و برمیگردیم از ویدیوهایی که برامون فرستادن. Du fond de ma cité HLM, jusque dans ta campagne profonde, notre réalité est la même, et partout la révolte gronde. Dans ce monde on n'avait pas notre place, on n'avait pas la gueule de l'emploi, on n'est pas né dans un palace, on n'avait pas la CBA papa. SDF, chômeurs ouvriers, paysans immigrés sans papier, ils ont voulu nous diviser, faut dire qu'ils y sont arrivés. Tant que c'était chacun pour sa gueule, leur système pouvait prospérer, mais fallait bien qu'un jour on se réveille et que les têtes se remettent à tomber. On lâche rien, on lâche rien. آوارگی، رنج و درد، سرکوب و ستم و گرسنگی دیگر از تحمل فراتر است. آی هم زنجیران، روز ما فرا رسیده است تا کی دنیای وارونه بر پای نیستد. هنگام رهایی فرا رسیده، جهان باید زیر و زبر گردد، جهان از آن سازندگان آن است. می گسلد زنجیرهای بردگان به رهبری حزب کارگران، به سوی آزادی، برابری، حکومت کارگری. نعمات و فراورده های انسانی و هر آنچه منشأ آسایش و شادی است، تا کی در دست سود پرستان و غارتگران؟ دست غارتگران کوتاه تا این همه از آن همگان گردد. می گسلد زنجیرهای بردگان به رهبری حزب کارگران، به سوی آزادی، برابری، حکومت کارگری. زنجیر هزاران ساله خواهد گسست. آن روز جشن پردوام کارگران است، روزی که استثمار شدگان رهبری جهان را در دست گیرند. آفتاب جاودانه خواهد درخشید. می گسلد زنجیرهای بردگان به رهبری حزب کارگران، به سوی آزادی، برابری، حکومت کارگری. درودهای دوباره عزیزان. آنچه که مشاهده کردین اعتراضات خیزشی بود که تا سرنگونی کامل جمهوری اسلامی سر باز ایستادن نداره.
همونطور که ملاحظه کردین در بخش اول در خدمت رفیق آروین سعیدپور فعال سیاسی از کلن آلمان هستیم. رفیق آروین درودی. دوباره در صحبتاتون اشاره کردین به حضور کارگران، اعتصابات کارگران، از جمله اشاره کردین به کامیونداران که اعتصاب کردند و کارگران پتروشیمی ها. خب اون چه که مسلمه اینه که اعتصاب میشه گفت مدرسه انقلاب هستش، مخصوصا اعتصاب کارگری که ستون فقرات اعتصابات عمومیه و کارگرانی که در صنعت‌های کلیدی کار میکنن، از جمله کارگران صنعت نفت، شاهرگ حیاتی رژیم هستن. اگر دست به اعتصاب بزنن و میتونن مثل سال 57 کمر رژیم رو بشکنن. فکر میکنید تا به امروز، هرچند که کارگران قطعاً تک نفر در خیابون ها هستن و جوانایی هم که الان در خیابون ها هستن قطعاً فرزندان این کارگران هستن، اما چرا کارگران به عنوان یه طبقه بین اعتصابات نمی پیوندن؟ موانع حضور پیوستن کارگران از نظر شما چیه؟ ببین، آنچه که خیلی هم گفته شده، مسئله اعتصاب کارگری پیوند مستقیمی با شیوه سازماندهی اون، یعنی و مهمترین رکنش وجود صندوق‌های اعتصاب کارگری. ببین، در حال حاضر خط فقر ایران تقریباً به 18 میلیون رسیده، بیشتر از 18 میلیون خط فقر ایرانه و با توجه به خود روزنامه دنیای اقتصاد که ارگان جمهوری اسلامی، احتمال اینش که تا اول سال آینده هجری شمسی تقریباً دلار به مرز 40,000 تومان برسه و این حجم از تورم و نبود صندوق اعتصاب. البته من باید اینجا یه نکته ذکر کنم که خیلی وقتا در جنبش کارگری ایران به اشتباه فهم شده. اینه که در جنبش بخوام بحث اینجوری شروع کنم که از روز سرکار اومدن جمهوری اسلامی ما شاهد سرکوب شدید هر گونه نهاد مدنی و هر گونه نهاد سیاسی و اجتماعی هستیم در این. یعنی شما از نهاد دفاع از حقوق کودکان تا محیط زیست تا زنان تا حقوق کم توانان ذهنی و جنسی بگیرید و جمهوری اسلامی همیشه تمام این سازمان‌های مدنی و اجتماعی رو به شدت سرکوب کرده، چون همیشه ترس جمهوری اسلامی از مسئله سازماندهی نه فقط سیاسی بلکه اجتماعی هم هست و این سرکوب همیشه توانش 2 برابر و 3 برابر بوده بر علیه تمام سازماندهی هایی که از اول انقلاب تا الان در بین جنبش کارگری ایران اتفاق افتاد. ما دیدیم که چگونه با جنبش هفت‌تپه برخورد کرد. ما دیدیم چگونه با فولاد خوزستان برخورد کرد. در این راستا میخوام اینو بگم که سازماندهی در بین طبقه کارگری ایران تا حدودی موجود هست و این به معنای این نیست که جامعه کارگری ایران در این 40 و اندی سالی که جمهوری اسلامی سر کار بوده نتونسته خودش سازمان بده. نه، علیرغم تمام سرکوب‌هایی هم که در طول زمان حکومتداری جمهوری اسلامی بوده، جنبش کارگری تونسته خودش رو در حدودی سازمان بده. ما تجربه اتحادیه اتوبوس رانان تهران رو داریم، باید تجربه انجمن صنفی معلمین رو داریم، باید تجربه نیشکر هفت‌تپه رو داریم، باید تجربه ذوباهن اصفهان رو داریم، باید تجربه فولاد خوزستان رو داریم و این سازماندهی‌ها چیزی نیست که در عرض 1 ساعت ظهور کرده باشه و در ساعت بعدی نابود شده باشه. نه، این سازماندهی‌ها موجود هست. یعنی به نظر من فنداسیون این سازماندهی‌ها موجود هست. حالا بحث این که الان در حال حاضر چرا این طبقه کارگر صنعتی ایران وارد عرصه جنبش حال حاضر ایران نمیشه، چندین نظر متفاوت وجود داره. یکی از نظراتی که وجود داره بحث اینه که خب ملزومات این اعتصاب وجود نداره. یعنی ملزومات این اعتصابی که سازماندهی کنندگان این اعتصابن که در این سالها همشون در حال حاضر در زندانن یا به طریقی از
سیستم وحشت جمهوری اسلامی خانه نشین شدن و اجازه فعالیت کردن ندارند. بخش دیگه نبود صندوق‌های اعتصابی که در این سالها اساساً امکانی برای ایجاد این نوع صندوق‌ها وجود نداشته در حجمی که مثلا کارگران شرکت نفت اعتصاب پیوندن یا کارگران دیگر به قول زیرساخت‌های اساسی ایران به اعتصاب پیوند. ولی نظر دیگه هم که وجود داره اینه که جنبش کارگری ایران به صورت پیشینی آلترناتیو خودش رو پیدا کرده. یعنی وقتی که ما جنبش هفت‌تپه و فولاد خوزستان فریاد زده میشه که آلترناتیو ما شوراست، آلترناتیو ما شورای کارگریه، طبیعتاً این جنبش آلترناتیو خودش رو در یک سیستم بورژوازی بعد از جمهوری اسلامی نمی‌بینه. موضوع اینه که ما باید این رو کلا پروسه انقلاب رو یک پروسه بدونیم که ما هر مرحله که از این پروسه و هر مرحله‌ای که در این انقلاب پیشروی می‌کنیم نیروهای بیشتری رو جذب. مثلا از کردستان که این اتفاق شروع شد، از سبقز که شروع شد به دانشگاه کشید، از دانشگاه به شهرهای دیگه کشیده شد. از اعتصابات کردستان ما در 3 روز اخیر شاهد اعتصابات 80% کل ایران بودیم. یعنی این نتیجه یک روندیه که ما در اثر تمرین کردنش در حال حاضر داریم نیرو جذب. و این نیرویی که همزمان علیه جمهوری اسلامی همزمان علیه جمهوری اسلامی در حال مبارزه کردن و همزمان هم در حال ساختن دنیایی بهتره برای ما. در نتیجه به نظر من یکی از دلایلی که در روز یکشنبه ذوباهن سنندج وارد این اعتصاب شده خیابان‌های کردستان، یعنی خیابان‌های کردستان به اون حد از مرحله انقلابی رسیده، به اون حد از مبارزه و آگاهی سیاسی رسیده که کارگر ذوباهن اصفهان چاره دیگه جز پیوست بودن به این انقلاب نمیبینه. یعنی این نیرویی که خودشو در این انقلاب میبینه و آینده خودش رو و تمام مطالبات خودش رو در این جنبش میبینه. در نتیجه به نظر من باید این تجربه ها همون جوری که در حال حاضر خیلی ها به این ایده عقیده دارن و میشه گفت واقعیت مسئله هم هست که کردستان پیشرو این انقلابه و دقیقاً در حال بازی کردن نقش آذربایجان در دوران انقلاب مشروطه هست، میتونه این تجربه ها رو انتقال بده. ما تونستیم تجربه اعتصابات رو انتقال بدیم و همچنین میتونیم تجربه اعتصابات کارگری هم انتقال بدیم. ما میتونیم تجربه کمیته های محلات رو انتقال بدیم. ما میتونیم تجربه کمیته های شناسایی مزدوران رژیم رو انتقال بدیم. در نتیجه من میخوام در بحثم اینو بگم که انقلاب یک حرکت آنی و لحظه‌ای نیست. انقلاب یک پروسه‌ایه که ما همزمان که در حال حاضر در مبارزه با ساختار رژیم هستیم، همزمان هم در حال یادگیری هستیم. در نتیجه به نظر من علیرغم اینکه ما به هر حال نپیوستن اعتصابات کارگری رو به عنوان یکی از نقاط ضعف‌های جنبش کنونی می‌بینیم، اما باید انرژی خودمون رو بیشتر روی مسئله‌ای بذاریم که این موانعی که نمیذاره اعتصابات کارگری شکل بگیره و طبقه صنعتی کارگری ایران وارد جنبش سازماندهی شده ایران بشه، این موانع رو شناسایی کنیم و تلاش کنیم این موانع رو از پیش رو برداریم. بله، خب قطعا همونطوری که گفتین انقلاب یه پروسس زمان بره و دیکتاتوری هاری مثل جمهوری اسلامی هم قطعا زمان میبره تا سرنگون بشه و به نظر من باید این زمان هم به کارگران بدیم و سعی کنیم که شعار همون اداره شورایی که شما اشاره کردین رو به جمع شعارامون بیاریم تا اونا هم
بدونن که در چارچوب این انقلاب میتونن به خواسته هاشون برسن و عملاً و توده‌ای به عنوان یه جنبش، به عنوان یه طبقه بین اعتصابات بپیوندن. آرمین جان، در حرفات بسیار به اهمیت خیابان داری اشاره میکنی، اینکه خیابان قلب تپنده این انقلاب بوده تا به امروز و اینکه نباید ما خیابونا رو خالی کنیم. من الان میخوام این سوال ازت بپرسم که در چند روز گذشته و امروز ما شاهد اعدام دومین معترض این انقلاب بودیم که قطعاً اعدام کردن برای رژیم یه تازگی نداره و از همون اوایل سر کار اومدنش با اعدام و سرکوب بود که پایه‌های خودش رو محکم کرد و همچین انتظاری هم از این رژیم ما داریم. اما من گفتم اوایل صحبتم که نزدیک به 18,000 نفر از این معترضان الان در زندان ها هستن و این روندی هم که رژیم شروع کرده از 17 آذر ما قطعا اینه که 28 نفر حکم اعدامشون تایید شده و خیلی هم هستن که در دادگاه هستن و منتظر گرفتن حکم هستن و به افسدالفیل ارز و یا محاربه محکوم شدن و به احتمال قوی حکم اونام اعدام هستش. چقدر مهمه که مردمی که در خیابون ها هستن شعار آزادی زندانیان سیاسی رو به صدر شعاراشون بیارن، البته همزمان با شعار زن زندگی آزادی، همزمان با سرنگونی دیکتاتوری جمهوری اسلامی و همزمان هم با اداره شورایی این شعار هم به صدر شعاراشون بیاد. چقدر اهمیت داره که ما در این لحظات کنار خانواده عزیزانی باشیم که در بند هستن و خانوادهشون در مقابل زندان ها دست به تجمع میزنن. به نظر تو چقدر این اهمیت داره که ما بتونیم، معترضین بتونن مثل سال 57 درب زندان ها رو بشکنن؟ اشاره کردیم به اینکه فعالان زیادی الان در زندان ها هستن و ما اگه اون فعالان رو آزاد کنیم در صنف‌های مختلف، این فعالین خوشنام با تجربه در زندان هستن، چقدر میتونه روند پیشرفت و پیشبرد این انقلاب رو جلو بندازه؟ این چقدر اهمیت داره به نظرت؟ ببین، به واقعیت وقتی شما که اسم این افرادی رو میبینید که در حال حاضر در زندان هستند و در یکی از تقریبا بهترین سالهای زندگیشون رو در زندانهای رژیم جمهوری اسلامی دارن میگذرونن، در زیر شکنجه و حکمهای واقعا ناعادلانه‌ای، این انسانهایی هستند که جنبش ایران واقعا با اونها شروع شده و با اونها هم پیروز خواهد شد. یعنی این افرادی که الان در زندان بودن، زندانی بودن این افراد به نحوی از آنها نشانه دشمنی جمهوری اسلامی با این افراد رو نشون میده و آزاد شدن این نفرات هم یکی از میشه گفت کاتالیزورهای این جنبشه که روند پیروزیش رو تسریع میبرد. در نتیجه به نظر من خیابان در حال حاضر یکی از رکنهای اساسی جنبشه، ولی ما باید مسائل رو با استراتژی ببریم جلو. مثلا در کردستان مسئله اساسی این بود که در علیرغم حضور خیابان با دستان خالی، علیرغم حضور مردم با دستان خالی در خیابان در این 80 و اندی روز، ما واقعا هزینه سنگینی هم پرداخت کردیم و در جاهای دیگر ایران هم به همین شکل. یعنی در جاهای دیگر ایران هم مردم با دست خالی در مقابل گلوله ایستادند و هزینه دادند. در نتیجه در حال حاضر وقت سازماندهیه، یعنی سازماندهی که بتونه همزمان اهداف خودش رو به اهداف خودش برسه و کمترین هزینه ها هم بده. مثلا از یکی از این سازماندهی ها کمیته های محلات، شوراهای محلات، کمیته های زنانه، کمیته های کارگرانه، حتی کمیته های محل کاره. یعنی قرار بر این نیست مثلا شاید مسئله در شهرهای بزرگ اینه که اینقدر فضاهای شهری بزرگ شدن که آدم همسایه خودش رو نمیشناسه، ولی تو محل کار میشه کمیته کار رو ایجاد کرد. یعنی کمیته هایی که در 3 نفر، 5 نفر، 10 نفر، ولی جمعی باشه
که به صورت هدفمند کاری رو شروع کنه. ما در حال حاضر باید یک نکته رو در نظر بگیریم، این که اگر هر نفر از ما یک قدم از اون جایی که هست جلو بیاد، ما یک قدم به پیروزی نزدیکتر میشیم. و قرار نیست این حرف سازماندهی اینقدر بزرگ باشه که ما اصلا برای ما غیر قابل متصور باشه. نه، سازماندهی به معنای اینه که مجموعی از افراد یک هدف مشخص رو دنبال میکنن و در این راستا اهداف و استراتژی های خاصی رو دنبال میکنن و یکی از مهمترین اهداف و استراتژی های این گروه ها و این کمیته ها باید کم کردن هزینه ها باشه. در نتیجه مثلا راهکارهای موجود در حال حاضر اخلال در شبکه حمل و نقله. ما میدونیم مثلا در تهران یکی از به قول هدیه هایی که جمهوری اسلامی در تهران برای خودش ساخته و پاخته خط BRT، یعنی از خط BRT برای انتقال سریع و سریع نیروهای سرکوب استفاده. خب ما در اینجا واقعا میتونیم با بستن راههای BRT و راههایی که مربوط به انتقال سریع نیروهای سرکوبه اختلال ایجاد کنیم. مثلا در حال حاضر و همینجور مثلا در شهرهای کوچکتر، در شهرهای بزرگتر ما باید از یک نکته جلوگیری کنیم، اینی که فضا در حال حاضر ما باید از اینجا یادداشت کردم، ما باید از عادی شدن فضا جلوگیری کنیم. یعنی عادی شدن فضا به معنی شکسته. و برای جلوگیری کردن از عادی کردن فضا ما باید این کمیته ها رو راه اندازی کنیم و در راستای اهدافی که مختصاً پیروزی انقلاب ایرانه حرکت کنیم. تسخیر بلندگوهای مسجد که ما به کرات دیدیم یکی از تأثیرات بسیار مثبت و بسزایی در روحیه انقلابی مردم داره. یا مثلا تجربه‌ای که در ما در حال حاضر باهاش روبریم و داره خودش رو سازماندهی میکنه به عنوان مرعوب کردن موضوعها، همونطور که عرض کردم میتونه این تجربه انتقال پیدا کنه. یعنی ما در حال حاضر باید واقعا از هم یاد بگیریم و این پروسه خیابان رو بتونیم به جنبشی تبدیل کنیم که علیرغم اینکه هزینه کمتری میدیم دستاوردهای بیشتری هم حاصل کنیم. بله، سپاسگزارم. پس اهمیت داره که ما در خیابون‌ها شعار زندانی سیاسی آزاد باید گردد رو به صدر شعارامون بیاریم و بتونیم که این عزیزان در بند رو نجات بدیم. هم میتونیم بگیم که انقلاب رو با یه خیز بسیار بلند جلو میبریم. آروین جان، وقت برنامه ما خیلی کمه، تقریبا 10 دقیقه از وقت برنامه ما مونده. در اوایل صحبتات از وقتی که ازتون پرسیدم که نقاط ضعف این انقلاب چی، اشاره کردین به اپوزیسیون راست و آلترناتیو. مردم ایران نزدیک به 3 ماه در خیابون‌ها دارن خون میدن، جواناشون رو از دست میدن، عزیزانشون رو میبینن در بند، عزیزانی رو دارن که هنوز از سرنوشتشون هیچ خبری در دست نیست و دارن برای این انقلاب تاوان پس میدن، تاوانهای بسیار سنگینی. اما خودت هم اشاره کردی بعضیا میخوان از بالای سر این مردم دست به آلترناتیو سازی بزنن. به نظر تو این کار درستیه که حالا چه اپوزیسیون راست چه هر کی که خارج از ایران باشه بخواد از بالای سر مردم یه آلترناتیو برای مردم ایران و انقلاب آتی ایران بسازه؟ ببینید، جنبش راست اساساً در طول تاریخ هیچ وقت توانایی سازماندهی رو نداشته. یعنی جنبش راست همیشه جنبشی بوده که از فرصت‌ها استفاده کرده و کاملا فرصت طلبانه با توجه به تمام منابع مالی و رسانه‌ای که در اختیار دارن توانسته بر موج انقلاب سواری کنه. ولی با توجه به اون چیزی که من اوایل بحثم گفتم که این جنبش فاصله بسیاری از جنبش آوانگاردی گرفته که ما در طول تاریخ گذشته با اون روبرو بودیم، اینه که واقعیت امر اینه که
هیچ گونه آلترناتیوی خارج از مرزهای ایران توانایی حکمرانی یا توانایی پیدایشش وجود نداره. یعنی ما حتی میبینیم که به قول در ایران ما الان سپاه پاسداران، اتفاقا اینم یه اخطاریه که ما باید اینجا بدیم از بود جبهه راست، که چون تاریخاً اینا این شیوه راهکارها رو پیش گرفتن. ببین در ایران ما سپاه پاسداران علاوه بر یک بال ایدئولوژی نظام جمهوری اسلامی، بال اقتصادی جمهوری اسلامی هم هست. یعنی در حال حاضر مثلا قرارگاه خاتم الانبیا یکی از بزرگترین پیمانکارهای راهسازی و ساخت و ساز خاورمیانه است. یا مثلا در تهران طبق آماری که خودشون از مجلس خودشون میاد بیرون، تا الان 3000 واحد مسکونی خالی وجود داره که مشکل مسکن تهران الان با اون 3000 مسکن به راحتی حل میشه. در نتیجه این بازوی اقتصادی احتمال تقریبا میشه گفت احتمال رد شدنش از بازوی ایدئولوژیکش وجود داره. یعنی میتونه واقعا بازوی اقتصادی خودش رو نگه داره و از بعد ایدئولوژیش حرکتی کنه که به قول در راستای همین انقلاب باشه. یعنی منظورم اینه که میتونه اون مخالفت هایی که ما در حال حاضر میبینیم رو دیگه نداشته باشه. و اون این جاییه که با توجه به تجربه‌ای که مثلا با سخنانی که از جمله مثل رضا پهلوی شنیدیم که همین نیروهایی که الان دارن مردم میکشن یا همینجا در خیابان مردم شلیک میکنن، همین نیروها هستن که در فردا روز براندازی، حالا اونا واقعا ترسی دارن از کلمه انقلاب، از براندازی استفاده میکنن، همینا هستن که نیروی محافظ جان و مال مردم میشن. در نتیجه باید مواظب بود که واقعا این جبهه راست نتونه با این بال اقتصادی رژیم وارد معامله و مذاکره بشه و کماکان خودشون رو در رأس قدرت نگهداری کنه. یکی از مسائل دیگه هم که جنبش راست واقعا تلاش میکنه اونو بقبولونه به مردم ایران اینه که دارن تمام اعتصابات رو صرفا در اعتصابات بازار خلاصه میکنه. یعنی اون ترسی که همیشه سیستم جنبش راست، همیشه اون جبهه راست و سیستم بورژوازی اعتصابات کارگری داره کماکان بالقوه است و کماکان موجوده. این خاطر که ما باید واقعا در این جنبشی که در حال حاضر در حال پیشروی هستیم هوشیارانه عمل کنیم و حتی از کلمات هم هوشیارانه استفاده کنیم. ما در ایران اعتصابات بازاریان داشتیم، اعتصابات کامیونداران داشتیم، اعتصابات کارگران هم داشتیم و اعتصابهای بازاریان به معنای کلیت اعتصابات ایران نیست. ما خیلی اعتصابهای دیگه هم داریم که نه علاوه بر جمهوری اسلامی، به علاوه بر جمهوری اسلامی پایه‌های هر گونه حکومت سرمایه‌داری هم به لرزه در میاد. ما می‌دونیم وقتی اعتصابات کارگری در شرکت نفت آغاز بشه، وقتی اعتصابات کارگری در تمام نقاط ایران آغاز بشه، دیگه این اعتصابات کارگری، این نیروی طبقه کارگر صرفاً با یک رژیم چینج به آرزوهاش نمیرسه، به مطالباتش نمیرسه، بلکه خواهان برابری و لغو طبقاتی سیستم اجتماعی ایران است. این همون دشمنیه که ما جمهوری اسلامی رو میتونیم در کنار جبهه راست قرار بدیم و همزمان باهاش مبارزه کنیم. به همین خاطر به نظر من یکی از مسائل دیگه هم که ما باید اینجا در عرصه این جنبش بهش توجه کنیم مسئله محیط زیسته. مسئله‌ای که شما اگه مثلا من در چند روز اخیر یک سری از کانال‌های اخبار محلی رو داشتم نگاه می‌کردم و بررسی می‌کردم، ببینید در مرکز ایران یک کوچی در حال شکل گیریه که اون کوچ دلیلش تغییرات آب و هوایی و خشکسالیه. یعنی از اصفهان و از یزد در حال حاضر کوچهای همگانی در حال شکل گیری به نقاط دیگر ایران که دلیلش مسئله آب و هوایی و مسئله محیط زیسته. و این مسئله محیط زیست صرفاً مسئله جهانی
نیست، بلکه مسئله‌ایه که جمهوری اسلامی در اون نقش مستقیم داره. یعنی جمهوری اسلامی به اون رو با استفاده از خصوصی سازی، با استفاده از صد سازی های واقعا غیر تخصصی و غیر عقلانی توانست همونجوری که دریاچه ارومیه رو به مرز خشک شدن کشید، همینجوری تمام نقاط دیگر ایران هم به مرز خشک شدن بکشه و خیلی از مناطق ایران رو خالی از سکنه بکنه. و واقعیت اینه که ما باید نباید اینو فراموش کنیم که هر لحظه تعلل و هر لحظه تسامح با رژیم جمهوری اسلامی به معنای نزدیک شدن ما به مرگ و نزدیک شدن نسل‌های آینده ایران زمین به برخورد و روبرو شدن با مشکلاتیه که واقعا دیگه راه حل‌هاش دست ما نخواهد. بله، بسیار بسیار سپاسگزارم از حضورت رفیق آروین سعیدپور، فعال سیاسی از کلن آلمان، از اینکه دعوت ما رو به این برنامه پذیرفتید. با سپاس از شما. ممنون. بله بینندگان عزیز، به این ترتیب به پایان بخش دیگری از پخش زنده ویژه خیزش مردمی و انقلاب سراسری ایران رسیدیم. عزیزان، همونطور که مطلع هستین، امروز صبح دومین معترض خیزش انقلابی زن زندگی آزادی توسط نیروهای سرکوبگر رژیم به دار آویخته شد. مجید رضا رهنورد از مشهد، 18 نفر از فعالین زنان، فعالین زندان اوین نامه‌ای نوشتن و در اون نامه اعدام معترضین، اعدام محسن شکاری رو محکوم کردن، سرکوب‌های خشن رو محکوم کردن و از مردم خواستن که خیابون‌ها رو با جمع کثیر خودشون به لرزه در بیارن و در خیابون‌ها باشن تا سرنگونی کامل جمهوری اسلامی. من هم از شما خواهش میکنم که شعار زندانی سیاسی آزاد باید گردد رو به صدر شعاراتون بیارید. اجازه ندید که بیشتر از این جون جوانای ما در سیاهچاله های مخوف جمهوری اسلامی به خطر بیفته. اجازه ندید که در دادگاه های چند دقیقه‌ای و ناعادلانه به مرگ محکومشون کنه و به چوبه های دار اونا رو بسپاره. همراه و همیار خانواده های این عزیزان باشیم، در کنارشون باشیم، صدای زندانیان سیاسی باشیم، به امید روزی که با دستان پرتوان شما عزیزان درب زندانها شکسته بشه و همه عزیزان دربند به آغوش خانواده هاشون برگردن، به آغوش مردم معترض ایران برگردن، به امید روزی که ما شاهد سرنگونی دیکتاتوری جمهوری اسلامی باشیم، به امید آزادی، به امید برابری. تا دیداری دوباره شاد و سربلند باشید، به امید پیروزی. چو هم صدا شویم و پا به پای هم رویم و دست به دست هم دهیم و از ستم رها شویم. جهان دیگری بسازیم از برابری، به همدلی و خواهری جهان شاد و بهتری. نه سنگسارها، نه پای چوب دارها، نه گریه های بارها، نه ننگ و آرها. جهان دیگری بسازیم از برابری،